تا زمانی که راه یأجوج و مأجوج گشوده شود و آنها از هر بلندی بتازند. انبیا 96. ماجرای باور نکردنی قوم یأجوج و مأجوج، قومی که چهره‌های به شدت وحشتناکی داشتند، گوش‌های بلند، دندون‌های تیز و چنگال‌های برنده. قومی که ذوالقرنین مانع اونها شد، قومی که توی آخرالزمان قرار دوباره بیان و همه درندگان و پرندگان و جهندگان رو بخورند و از بین ببرند. با سلام، من محمودم از چنل داستانیون. ما قراره یه سری از موضوعات تاریخی مذهبی مختلف رو در قالب ویدیو براتون آماده بکنیم. ممنون میشم از ما حمایت کنید. لایک و سابسکرایب بر ما خیلی ارزشمنده و میتونه به ما دلگرمی بده تا ویدیوهای بهتری رو براتون بسازیم. دعوتتون میکنم به ادامه داستان. خب یأجوج و مأجوج چه موجوداتی هستن؟ اصلا یأجوج و مأجوج کیان یا چیان؟ یأجوج و مأجوج میگن قوم یا اقوامی بودن که از اونها در قرآن و کتاب‌های مقدس صحبت شده. اونها رو وحشی، خونریز و غارتگر میدونن. البته که میدونن زبان این قوم رو کسی نمیفهمه. کجا زندگی میکنن یا کجا زندگی میکردن؟ در منابع اسلامی یأجوج و مأجوج اقوامی ساکن در شمال آسیا بودن که به قتل و غارت و اموال اقوام دیگر مشغول بودن. توی عهد عتیق مأجوج فرزند دوم یافس یکی از پسران حضرت نوح. مثلا ما توی پسران حضرت نوح 3 اسم معروف داریم: هام و سام و یافس. مأجوج میشه فرزند دوم یافس. توی یونانی با اونها گوگ و ماگوگ میگن توی سمایلی جنوب کمبریج کوهی به نام گاگ و مگاگ که احتمال داره ربطی داشته باشه به یأجوج و مأجوج. توی قرآن کریم سوره کهف درباره شخصی به نام ذوالقرنین صحبت میشه و اینکه ارتباطش چیه با این داستان رو بعدا خدمتتون میگم. ذوالقرنین میگن از شرق تا غرب دنیا رو فتح کرده بود و میرسه سرانجام به جایی میان 2 کوه. اونجا یک سری از مردم و اقوامی رو میبینیم که از توحش و خونریزی یأجوج و مأجوج به اونها شکایت میکنن و میخوان بین اونها سدی بنا کنن تا از تجاوز اونها در امان باشن. ذوالقرنین دستور میده تا سدی از آهن و مس در اونجا بنا کنند. البته که میگن ممکن هنوز شواهدی از این سد پیدا نشده باشه، شاید هم پیدا شده باشه، یک سری اختلاف نظرها این زمینه هست. ذوالقرنین کی بوده؟ به احتمال قوی ذوالقرنین نام اصلی نبوده، نام فرعی برای یکی از این شخصیت‌های بزرگ بوده، یه نوع لقب بوده که توی قرآن ازش یاد شده. و در مجموع میگن ذوالقرنین صفت شاخص پادشاه و فرمانروایی باستانی بوده که روی سرش کلاهی همچون شاخ گاو میذاشته. حالا این 2 شاخ گاو رو کلاه خودش بوده. مثلا ذوالقرنین توی معنیش میشه گفت مثلا شاخ گاو. با توجه به مفاد قرآن ذوالقرنین انسانی موحد و مورد توجه خداوند بوده، صاحب قدرت و حکمرانی در زمان خودش و تحت امر حضرت حق. مفسران در طول تاریخ وی را با شخصیت‌های مختلف و فراوانی تطبیق دادند. حالا یه عده میان میگن مثلا ذوالقرنین فلانی بوده. به چند تا از این نظریات معروف نگاه و توجه میکنیم ببینیم نظر شما چیه. یه عده میگن این شخصیت کسی نبوده جز الکساندر یا همون اسکندر مقدونی و میگن چون بالاخره ایشون قلمرو خیلی وسیعی داشته و از شرق و غرب عالم رو در نوردیده بوده، اما با توجه به خصلت‌هایی که از اسکندر نقل شده واقعا این فرض یکم بعید به نظر میرسه. یک کسی که توی قرآن از به نیکی ازش یاد شده باشه انقدر قتل و غارت و خونریزی و اینا کرده باشه واقعا دور از ذهنه.
و شخصیت بعدی که خیلی معروفه و احتمال میدن ذوالقرنین باشه، مورخینم خیلی از مورخین اومدن تطبیق دادن، میگن کوروش کبیر پادشاه هخامنشی احتمال داره ذوالقرنین باشه. در جهان اسلام این نظریه از سوی ابوالکلام آزاد شیوع پیدا کرده. در ایران به دلیل تایید علامه طباطبایی مفسر معروف شیعه این نظریه مقبولیت فراوانی پیدا کرد. برخی مورخان ایرانی در سده 4 و 5 مثل ابوریحان بیرونی شخصیت ذوالقرنین رو میگن که مثلا پادشاه همیر یمن. ولی خب اونم خیلی نزدیک به ذهن نیست، احتمال داره که همین کوروش کبیر باشه. در اینکه واقعا این اقوام کی بودن و اون سد کجاست چند فرض وجود داره. اول همطور که گفته شد انسان‌های بدوی بودن که در منطقه‌ای در شمال آسیا ساکن بودن. یک احتمال دیگه میگه که این موجودات زیر زمین زندگی می‌کردن و این سد بر دهانه غاری زده شده که اونها از این طریق به روی زمین می اومدن. واقعا این نظریه جالبیه. مثلا شما فکر کنید یک سری از موجودات کوتوله نمیدونم وحشی فلان مثل فیلم ارباب الغاب زیر زمین زندگی میکنن، یک راه ورودی دارن، مثلا از یک غاری میان بیرون. و حالا آیه ذوالقرنین چیکار کرده؟ اونجا یک سد فلزی گذاشته و دیگه اجازه ورود اونها رو به زمین نداده. نظریه جالبی. و یک احتمال دیگه هم که مفسرین که چه عرض کنم محققین زدن، میگن احتمال دیگه وجود کرمچاله است که پای موجودات فرازمینی رو به زمین باز کرده و این سد باعث شده که راه نفوذ رو ببنده. نکته جالب بعدی در مورد ظاهر و هیکل یأجوج و مأجوج که جالب توجه هم است، اینی که میگه اونها مثل چارپاها میخورند و مینوشند و زایش میکنند، در صورت و پیکر مشابه انسانند اما قامتشون خیلی کوتاهه، یعنی کوچولن. از نظر خلقت و صورت همه توی یک اندازه بودن. اونها عریانند، پا برهنند، بر تن آنها پشمی مانند پشم شتره که اونها رو میپوشونه و از سرما و گرما محافظت میکنه. جالبه که بدونید اونا 2 تا گوش بزرگ دارن، گوشه خیلی بزرگی هم داشتن، خیلی بزرگ، و ناخون هم ندارن، البته چنگال دارن، دندون هم ندارن، نیش دارن مثل درندگان وحشی. این گوشاشون اونقدر بزرگی که یکیش مثلا تشکش میشه و یکی لحافش. و یکی از ویژگی‌های جالبه یأجوج و مأجوج که ازش اسم بردن. حالا میگن بعد از هجوم یأجوج و مأجوج چه اتفاقی برای اونها میفته؟ میگن یکی از علائم آخرالزمان یا قیامت حمله دوباره یأجوج و مأجوجه. توی یک سری از نقل قول‌ها هست که میگن اینها شبانه روز در حال حفرن و یک جای رو میکنن به یک نوری میرسن، بعد خب دست ور میدارن میگن خب فردا بیایم ادامه اینو بکنیم و بیایم بیرون. فردا دوباره میان بکنن میبینن ای بابا این نوره دیگه نیست. یکی از نقل قول هاست. دوباره میکنن تا به نور برسن، باز همین آش و همین کاسه، تا اینکه یکی از علائم آخر زمان اینه که فرداش میان به جای اینکه مثلا دوباره نور پوشیده باشه دوباره میبینن اونجا همون سوراخه هست، میکنن و وارد میشن و قتل و غارت میکنن. همه موجودات و حشرات و درندگان و درختان رو از یک دم درو میکنن و میخورن و واقعا حوادث ترسناکه. و توی روایت اسلامی میگن یأجوج و مأجوج پس از ظهور هرچه برای خوردن آشامیدن پیدا میکنن میخورند و مینوشند و چیزی باقی نمیگذارن. پس از رسیدن به اورشلیم اونها معتقدند که تمام زندگی روی زمین رو نابود کردند. سپس تیرهایی به آسمان پرتاب میکنند. وقتی آغشته به خون برمیگردند
معتقدند که ساکنان بهشت را نیز از بین بردند. سپس با شفاعت حضرت عیسی خداوند کرم‌هایی رو نازل میکنه که از طریق بینی و گوش وارد این مردمان یأجوج و مأجوج میشن و اونها را از درون میخورند و از گردنشون بیرون میاد. یأجوج و مأجوج این گونه میمیرن. خروج یأجوج و مأجوج یکی از نشانه‌های آخرالزمان. حتما ویدیوهای بعدی یک ویدیوی خیلی کامل در رابطه با نشانه‌های آخرالزمان درست میکنیم. ممنون که تا اینجای صحبت ما رو همراهی کردید و ممنونتر میشم اگر کانال ما رو لایک کنید، اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و این قول رو از من داشته باشید که ویدیوهای بعدی یقیناً با کیفیت‌تر بهتر تقدیم حضورتون خواهد گردید. خدا قوت یا علی مدد.